میدونم احتیاج داری این حرفا رو بشنوی. نقشه هاییه که ردیف چیدم، حس میکنم تو تنم بهترین تیپم، دارم انرژیامو با پاهام به زمین میدم، سرباز ته خطم بشم یه وزیر دیگه. از عقاب یاد گرفتم پرواز پرنده ها، از کوسه یاد گرفتم خلاف جهت شنا. سلام خزنده ها، من کخاب تر از تمسام، از خودم یاد گرفتم فراتر از انسان. شوره های توی چشام خاموش نمیشن، هر روز بازم میام اما با زوره بیشتر. آروم نمیشم و بسم آلوده نیشم، من گل روزیم که خود کاکتوس ریشم. زیاد برد کارا داره شل جاپا، میشه پر حسابا فی و مزد بالا. شبا جغد دانا، روزا گرگ آزاد، لم کهنه کارا نرم و زبده. عقیدم سنگین وز بد زدیم رفت از سرچی هست، تقلیدم از طبیعت پس عمیقاً یه وحشیم. فهمیدم از کل پازلم شخصیتم پر جاذبه است، من جیم تو این بود باغ وحش. تو عمق اقیانوسای موج خاطرم، آسمون و نگاه من فاز و نول سائقم. دوتا چیز جذابی من و شغل ثابتم، چون که نابغم متفاوتم. یا آتش بشانم تو کوه یخ من دمام فاجعه است، یا آبشار خروشان خلاف جاذبم. یه خورشید سوزانه از مدار خارجم، واسه نقض هرچی فرض محال حاضرم. پس تو کویر محتاج بارون نمیشم، میتونم از دریای توفانی بی پارو بپیچم. من یه پارو کلیشم برا تازوخه میشم، من گل روزیم که خود کاکتوس ریشم.